سپه چون به نزدیک ایران کشید، همانگه خبر با فریدون رسید. بفرمود پس تا منوچهر شاه ز پهلو به هامون گذارد سپاه. یکی داستان زد جهان دیده کی، که مرد جوان چون بود نیک پی. به دام آگدش ناسگالیده میش، پلنگ از پس پشت و صیاد پیش. شکیبایی و هوش و رای و خرد، هژبر از بیابان به دام آورد. و دیگر ز بد مردم بدکنش، به فرجام روزی بپیچد تنش. به باد افران گه شتابیدمی، که تفسید آهن بتابیدمی. چو لشکر منوچهر بر ساد دشت، برون برد آنجا به بدروز 8. فریدونش هنگام رفتن بدید، سخنها به دانش بدو گسترید. منوچهر گفته ای سرفراز شاه، که آید کسی پیش تو کینه خواه. مگر بد سگالد بدو روزگار، به جان و تن خود خورد زینهار. من اینک میان را به رومی زره، ببندم که نگشایم از تن گره. به کین جستن از دشت آوردگاه، برارم به خورشید گرد سپاه. از آن انجمن کس ندارم به مرد، کجا جست یارند با من نبرد. بفرمود تا قارن رزمجوی، ز پهلو به دشت اندر آورد روی. سراپرده شاه بیرون کشید، درفش همایون به هامون کشید. همی رفت لشکر گروها گروه، چو دریا بجوشید هامون و کوه. چنان تیره شد روز روشن ز گرد، تو گفتی که خورشید شد لاجورد. ز کشور برآمد سراسر خروش، همی کر شدی مردم تیز گوش. خروشیدن تازی اسپان ز دشت، ز بانگ تبیره همی برگذشت. ز لشکرگه پهلوان تا 2 میل، کشیده درویه رده ژنده پیل. از آن 60 بر پشتشان تخت زر، به زر اندرون چند گونه گوهر. چو 300 بنه برنهادند بار، چو 300 همان از در کارزار. همه زیر برگستوان اندرون، نبودشان جز از چشم زاهن برون. سراپرده شاه بیرون زدند، ز تمیشه لشکر به هامون زدند. سپهدار چون قارن کیندار، سواران جنگی چو 300,000. همه نامداران جوشنوران، برفتند با گرزهای گران. دلیران یکا یک چو شیر ژیان، همه بسته بر کین ایرج میان. به پیش اندرون کاویانی درفش، به چنگ اندرون تیغ‌های بنفش. منوچهر با قارن پیلتن، برون آمد از بیشه نارون. بیامد به پیش سپه برگذشت، بیاراست لشکر بران پهن دشت. چپ لشکرش را به گرشاس داد، ابر میمنه سام یل با قباد. رده برکشیده ز هر سو سپاه، منوچهر با سرو در قلبگاه. همی تافت چون مه میان گروه، نبود ایچ پیدا ز افراز کوه. سپهکش چو قارن مبارز چو سام، سپه برکشیده حسام از نیام. طلایه به پیش اندرون چون قباد، کمینور چو گرد تلیمان نژاد.
یکی لشکر آراسته چون عروس، به شیران جنگی و آوای کوس. به تور و به سلم آگهی تاختند، که ایرانیان جنگ را ساختند. ز بیشه به هامون کشیدند صف، ز خون جگر بر لب آورده کف. دو خونی همان با سپاهی گران برفتند، آگنده از چین سران. کشیدند لشکر به دشت نبرد، الانان دژ را پس پشت کرد. یکایک طلایه بیامد قباد، چو تور آگهی یافت آمد چو باد. بدو گفت نزد منوچهر شو، بگویش که ای بی پدر شاه نو. اگر دختر آمد ز ایرج نژاد، تو را تیغ و کوپال و جوشن که داد؟ بدو گفت آری گزارم پیام، بدین سان که گفتی و بردی تو نام. ولیکن گر اندیشه گردد دراز، خرد با دل تو نشیند دراز. بدانی که کاریت هول است پیش، بترسی از این خام گفتار خویش. اگر بر شما دام و دد روز و شب همی گریدی، نیستی بس عجب. که از بیشه نارون تا به چین، سواران جنگند و مردان کین. درفشیدن تیغ‌های بنفش، چو بینید با کاویانی درفش. بدرد دل و مغزتان از نهیب، بلندی ندانید باز از نشیب. قباد آمد آنگه به نزدیک شاه، بگفت آنچه بشنید از آن رزم خواه. منوچهر خندید و گفت آنگهی، که چونین نگوید مگر ابلهی. سپاس از جهاندار هر دو جهان، شناسنده آشکار و نهان. که داند که ایرج نیای من است، فریدون فرخ گوای من است. کنون گر به جنگ اندر آریم سر، شود آشکارا نژاد و گهر. به زور خداوند خورشید و ماه، که چندان نمانم ورا دستگاه. که بر هم زند چشم زیر و زبر، بریده به لشکر نمایمش سر. بفرمود تا خان بیاراستند، نشستنگه رود و می خواستند.